ماجرای لوفی. دریا امروز عادی نبود. موجها آرام بودند اما هوا بوی خطر میداد. کشتی هزار آفتاب به سختی جلو میرفت. نامی به آسمان نگاه کرد و گفت این جزیره روی هیچ نقشه نیست. لوفی با لبخند همیشگیش جواب داد پس حتما جای باحالیه. جزیره مثل یک سایه سیاه از دل مه پیدا شد. صخره‌های تیز، درختان خشک و سکوتی که آدم را دیوانه میکرد. همین که پا روی خشکی گذاشتند زمین لرزید. یک صدای بم و خشن فریاد زد. دوستان دریایی، هیچ که زنده از اینجا نمیره. یک مرد پلپیکر با زره سیاه ظاهر شد. چشمانش مثل آتش میسوخت. زورو شمشیرهایش را کشید. سانجی گفت این یکی خطرناک است. اما لوفی جلو رفت. هیولا خندید و مشت سنگینی به زمین کوبید. صخره‌ها خرد شد. دود همه جا را گرفت. لوفی به عقب پرت شد. برای یک لحظه همه ساکت شدند. نامی با ترس گفت لوفی. دود کنار رفت و لوفی ایستاده بود. کلاه حصیری‌اش را مرتب کرد و گفت گوش کن، من به اینجا نیامدم که ببازم. باد شدید وزید. لوفی مشتهایش را کش داد. هیولا دوباره حمله کرد اما این بار لوفی پرید. از روی مشت دشمن، از روی صخره‌ها و با تمام قدرت فریاد زد دوستانم خط سرخ من است. ضربه‌ای که زمین را شکافت. هیولا به عقب پرتاب شد. زره‌اش شکست و با نره‌ای ناپدید شد. سکوت برگشت اما این بار آرامش بود. اوسوب نفس زنان گفت فکر کردم تمام شد. لوفی خندید. تا وقت با هم هستین تمام نمیشه. خورشید از پشت ابرها بیرون آمد. کشتی دوباره برافتاد. لوفی به افق نگاه کرد و گفت من پادشاه دزدان دریایی میشم و هیچ چیز جلوی من نیست. ماجرا ادامه دارد.